فطر است. ما هم در دیار مسافرت عید سعید فطر به تمام عزیزان مبارکباد میگم. خواستم که یک از اشعار حافظ به شما بگم. گر ز دست زلف مشکینت خطایی رفت رفت، ور ز هندوی شما بر ما جفایی رفت رفت. برق عشق از خرمن پشمینه پوشی سوخت سوخت، جور شاه کامران گر بر گدایی رفت رفت. در طریقت رنجش خاطر نباشد میبیار، هر کدورت را که بینی چون صفایی رفت رفت. عشق بازی را تحمل باید ای دل پایدار، گر ملالی بود و بود گر خطایی رفت رفت. گر دلی از غمزه دلدار باری برد برد، ور میان جان و جانان ماجرایی رفت رفت. از سخنچینان ملالت ها پدید آمد ولی، گر میان همنشینان ناسزایی رفت رفت. ای بی حافظ گو مکن واعظ که رفت از خانقاه، پای آزادی چه بندی گر بجایی رفت